مسئلهش بیارم. زهرا سکو. حالا حامله ای تر اگه نمیدونی شدی. زهرا تو بعد نشه سکو. وقتی وقتی زاواز ماشه ایسیون. اون موقعش خودم میاد تو از ماشین زنگ. با هم وارد تکرار کنم. یعنی در یعنی سام یعنی تلاشش. حالا الان هست. سویس. همین سویس. میگم زنگ بیمار کنم گوش بده. سلام. این گوشی رازی مغزی مان سیاه شد. مثلا دویشه. الو. الو بله. حتی زنجی زنی من دوی رازی چطی هم زنجی زنی خارم شد. گوشی شهری به چند نونم رفت تو کوره. دخیل من خرد یه سر زنجی زنی. و درک چه گوشی شنی ارداری. سیلتا بس و من رات ناره چه کنه برای بزرگش ایر راستی بود. زیاد نام دویتی برای بدینش بجرد. گوشی شاید به چه رفت نیست. اگر ناراحتی برای بدینش بجرد. خفه و بوزه زره رد و خبرش دارم من رد نه برای بدینش بجرد. هیچ کاری نیتی کنی. بار آخر دوی زنجی زنی. غلط چردی بار آخر دوی زنجی زنی. خدا حافظ. کنی دویش بیان بار بپرسه.
یا چی یاییش داشته درست شفش خدا سوگم خدای بیمار خوب بودش همین چیده ایلین نبودیم نفس همه چیشه بسش Metin be. Hele pudra da olsun sen. Yasmin? Sisare? Metin. خوبی بی؟ یه ساعت باید که رو به داخل چی بخوام بردی؟ بچه‌سی. بوده ده متی؟ هیچ نه. خیلی؟ خیلی برمه؟ تو من خوبه؟ بزن کن. ها فقط جرم باز کن. برو سراغش. هیچ نه. مثلا آزمایشگاه خب مثبته مثبت باردار اصلا تو با کو بردیشه از دوش الان بی استرابتی گم رازنه دوستان ها شدی بردی رفتی کورو گرو بردیش بسیش کورو زهرا نترسم برو گوشه زایی ماست یعنی چه نترسم راسته بگو بردیش کورو اصلا باش خلاص دیگه اون نبرد بود گوشه زایی خب بردیش کورو زهرا بگو اتفاقی شورتی دوباره خواهی خموجی میریه مشکلش پیشاد با درسه واسه ما نامش در بیمارستان چه میگی؟ زهرا نامش در بیمارستان و اتفاقی نیفته اون ممکنه بمیری اون همه بله اصلا باید باش در بیمارستان؟ مخوام خواسته این تو قبش مخوام دلم خواسته بدانه سرش بیار زهرا سکو حالا حامله ای تا دیگه نمیشه دروغ کردی زهرا دروغ بر نچه سکو وقتی زاو آزمایش ایسیام همون موقعی که بردمش دکتر زد آزمایشگاه زنگ زد با هم حال برون بود تای بارداره نه تلفن قبل موشه زایی باردار بی بسر رو کمشه خب بسر چیه؟ حتی این خطه من دروغ کردی بس کوی من ما خطه زهرا یه دست موشه اون بدبخت دروغ نکرد یه دست آروم تو مرتباطی سیتی باید آروم بده چه دلیل دارم که مثلا آروم بود یا اگر در حامله می نیواس میری یا ثانیه دفعه نیواسم اگر جواب آزمایش نشد چه یا زهرا یه دست موشه میگه دارم باید حرف بزنم میگم من نترسم اون بچه‌م که میشه نترسم رو میشه زایی
هرچی بود بچه من کمشه نترسم خوبش زای ما دام میشه بیمارستان الان بیمارستانه نترسم خوبش زای ما میشه بمیره بچه‌ش بمیره خوش بمیره کلام فکر چی بی؟ بردینش داخل بیمارستان فکر دوباره نیای بلای سمی بیاره فکر این خانم دوباره بلای سمی بیاره چی کار سرش آوردن؟ سر سیکو بخوام راضی بیکو صدام رم بمونی تو رازه نمیشناسی؟ درسته اون تهر توی رسیم خب تهر دوشی هر اتفاقی بیفته سر هر دوشی تلفن کارت تلفن میکنه ولی الان وقتی بچه‌م که مشی نترسم برات میشه زای نامش بیمارستان بردیش من بیمارستان دوباره سیم دردسری و فهم نبی تو و فهمی بتری و فهم نبینی اصلا انت خاصی بمیره نخواستم بمیره نخواستم بایش بیمارستان تو دوباره سیخون دردسری بود حالا مطرح میشه من ازت باید سعی میشه برای برسمش کوه من یکم باورش داشتم ریزای که هم خوش به مرد کنم کیه تدونی الان بتری خطه جواب آزمایش نتیجه‌ای فقط آزمایش چه نشونی دیگه حامله جواب آزمایش نتیجه‌ای یه ثانیه ده تک میواسم تو بگی یه ثانیه و زهرا عجبه بخواستم برسم یه جایی به مرد خش بچه‌ش بمرده بمرده اونم به دست نو چندی؟ عجبه مرده خسی تامو درد سریو الان دردسر نیم الان بردش بیمارستان دردسر نیم الان میگو الان نظام پیدا کنیم مرداش اینا چون خبر ثابت کنیم که ما اتفاق بسیج دارم بریم داره بگه چه همه کار کرده زهرا ما فقط جنوب هم باید چون بلای سرش نه کار با اینش ناشنا الان نجران چیه؟ در هفته الان تایم دوباره جیره هم مدرک چند راشته بود دونه او در چه آمپول زرمش من دی دونه می بلنسش آوردم حاضر بجر دوباره من اذیت کنیم خب تو خواست ثابت کنی چطوره تو خواست ثابت کنی چکو منه ایگو خوش کار نه اصلا شکایت شم شکایت نکنه پیجو قصه من نوا بو خوش تا دلش خدای نوا بو یا بلای سر من نیار اینه به این قضیه نوید کنی این طریقا خون فهمیدم فقط منتظرم چه جواب آزمایش نتیجه یه تا بیا نو نپرسیدی؟ به چند روز طول کشه از جا اولیش چه هست ساخته بود چه بار خون دونم هیدی رو بشکنی ای زهرا درود ستی رو خدا رو بارداره باردار هست دونو خب بگو سر بته درو برم وقتی بارداره خب من ازتون باد سرش میشه دو برام بس برام بس چه کورو برام بس میاد بیاونه ها بسیشه اینا پامو جیر نمی مردوش خود گفتی پلیس بدیشه اگر رو میشه زایده و خونش هش نکنه خب زهرا وقتی بارداره من چطور درست برام بهش میاد داری بچه بکیم میشه اصلا این محله بود هر بچه داره بچه داشته و بیشتر پایین جیری چطور پایین جی وقتی مدرک داشته بود چون که کاری عدالت خواب بگه هیچ کاری نمی‌کنه. فقط آقای مارسو چیکار بچه هیچیش نبود خوش هیچیش نبود عرب میرخ بشنش تام نشد خب حالا باید بگید هیچ خبری از همش نمی‌کنه میرم بیمارستان نرفت من دو زن رفت استیپل کنم نه حالیش بود روش من رفت نه بیمارستان تا حالیش بود من در فیچیزه چی می بچه چی بچه تو بار بود باز همین روز آزمایشش بیاد در صورت بچه هر چند بیبری کن نیست دویش هم زنید بیتاز زنید سیستا گوشیش به جواب نه از گوشی دوباره از زنید صحبتی هم زنید به زنید جواب شدن کنسرت گوشی ده دوباره رو تکیب چیه کن نیست از چند روز جواب میگه کن هر جایی خود ببینش بجای نمون الان یه چیز نشونش همیه اگر راضیه یه جایی پیدا بشه چی اتفاقی سیاست اولین شک که بیوم مثل مرد بگی شاید تایی کارش شد بی کارش میشه بیت این کار مثلا کار بینش دارم مثلا برگردن الاسی مهمی فقط قضیه ایبته یه علام حامله راضی ایده پا یه چیز محل پشت درون نپی یه ثانیه هم دفعه میبوز
سیست چی لاغت نبود؟ آقاتی بحث ستسیم راضی حامله یه بس سرسنه اینا موضوع مهمیه؟ حالا انت نجران تسن شی ترا نجران چه راضی بس مقدار بید برو بیمارستان یا نجران بچه شی همه همه چی بچه داره صبحی بچه اصلا خب مردم چه خود بگوشی راضی از دار مدر نشون من ما گفتیم طور نیتون یه حتما نقشه کشی یه حتما چند درونه ولی هیچ کش درونه تا آزمایش رو خطی سری یه ثانیه هم در تک نیواز اصلا بچه نمیگه چه خیلی بوده فرق داره قضیهش فرق داره باز همین چیز با معرفی زنی تو این همه با اطمینان حرف زدی گفتی به ناره اصلا یه دروی کنی الان سه خودت هم درو چرا ها درو چه مذکور با برزون چی باردار یا نیست من گاه حتما مثل سری قبلی هنده باره نچه سه قسیمون مهم نیستو فقط بیا چه تا آزمایش تیش معلومه نیواز تا به ایما این همه بس شدیم تیه دب دلت راضیه نستو ایست به چه داشت دلت نوبه بلشت یه زایی زرایگم ای اتفاق بسی خوش بیفتاد به مرده خد موت نمقصی دونسته برسم چه کلو برو نستن سی مهم نمی واسه موتوات غلطی میشه حامله فهمی؟ میخواد از حرف ببینم نیواز راضیه خواهد بخواهد زای برسم چه به مرده واسه اولین سوزنی اولین زنی چیز متحمیمی موت بینی سرش میشه رو الان بهترین کاری که بزنیم بیمارستان حال چند خوب و زهرنم سیکو حالش خوب درست اصلا فرض که شکایت خونن نکن ولی یه چه دوباره بیا بلای سرمه بیاره حسو چون به یادشی چه می اتفاق سرش اووردم اصلا فرض که اپراتور که من چه فرض که شکایت هم چه ای بلان دوباره سرمه ایاره این بچه هم باید ما به آزمایشش معلومه بود تاستا بود الان این چی ترسی وی ترسش راضی بیارم بلا سمت بیار ها بندی ترسو نه یا عشق دفعه قبلی تمنچ
از صبح میگیرم. بیا برای یه سر بیمارستان چه خبری رفت؟ آدمونی. ترسنگی بیچه راضی انتخابی سیش بیمیشه یعنی درزا یعنی سام مرتب یعنی تب اصلیش همین الان هم هست چطور هست؟ همین الان چطور هست؟ میگم این سر بیمارستان میگم خوش اومد میگم وضعیت چطور بگم تازه هم رو من هم شیگاه خیلی الان زبان بیمارستان من تازه خون برو نومن هم تازه هم رو از این بر من سیزان اصلا رو گوش اومد نام مترو بسنگی زد میز وقت هست نیاشتون به دستش بگم فقط خواستم انتقام بگش بشه الان چه حاملی آقا خانویش بیشتر یه اصلا سه بچه خیلی اتقال بس خود تجبیری توی نارس هایش باید چه اشکالی چه یعنی ما شکایت چه میبینیم زندونم همه الان دوی من خاطر رو زنیم خاطر تایی چه همین فعلا با من رازه توی بودم یا هوشیانی یا چه بده اساسی مالا قبلی چی میگه مثل با اینجا حال بود حالا اشون که باز اپراتور با خمونه حتی یه لحظه اعتبار زدن مثلا ثابت بیشتر و کار چه دیگه مثلا باید میشه تا با خود دوست ساخت زاب بهم دادن زنگ بزنی بهشون؟ هستم نه رفتم به بیمارستان نمی‌رسیم سری مکانه دیم بودیش عمرم هستم زیاد مریضی اخمالات بیام با مدرمت قسمتی
من هر خبری رو زنگم باشه برو از خیام میخوام همه رو آسمون تاشو بیشتر ترسم به ماشین مردم میشه برده میکرد بس یه جایی ماشین مردم که من پلاش نگیم رو بلازم آوردش؟ نه بدبختی باز سیم بیام